دوستا و قومای گل سلام. اول از تمام میخوایم برای شما کسته آمدی مای رمضان را کسته مبارکباد کسته پیش کنم. دزی ویدیو کسته ما میخوایم جوابی سوالی یک قومار بدم که دوباره از رگوی کویتا پرسان کده. البته سوال بسیار براड است. میتونه کسته مختلف نقطه های نظر باشه. ما کسته در اینجی دزی ویدیو کوشش نم نقطه نظر از خود پیش کنم. البته یک از نقطه نظر شرکی نقطه نظری از ما هم میتونه یک بلوک باشه، لیکن ما در نظر از ما کلانترین مسئله یا مطلب چیز است و بهترین سولوشن چی در نظر از ما چیز است. دیگه دوستا همینطور که ما از پیشم گفتم قوم ها که است از ما بهتر سوچ میتونن، بهتر فکر میتونن و آدم هست که از ما که میتونه بهتر سولوشن داشته باشه. پس یک است صرف یک نقطه نظری شخصی است که من کسته پیش منم و امید دارم که مطلب یک بنیاد یک دیبیت جور شنه، بنیاد یک چیزا جور شنه و دیگه مطلب منی کسته مطلب یک در عنوان یک چیزا بگم که یک نقطه آغاز باشه. دیگه ایتنی که ما بگم یار اینی کسته فول اند فاینل سولوشن است بریم زیر کس اگر مو حل کدی رای نجات مست نه. مطلب یک کسته در عنوان یک نقطه آغاز، در عنوان یک نقطه آغاز برای تفکر کسته. خب اول مو کسته مور سوالی زی قومار کسته می خانم. ما کسته سوال از نه کسته اگر شما انترستید هستین شما خبرن که ما یک بلی یوتیوب خو پبلیش منم ویدیو را از بعد کسته ما بلی فیسبوک کسته بز بلی فیسبوک یک دنه پیج است درامی فکر و نظر. خب 3 روز پیش کسته ما ویدیو را پبلیش کرده بودم. د زیری نام از ویدیو بود کسته چرا یورپ ورخطا است. اگر شما انترستید هستین که بورین کامنت ازی قومار بخوان بز منی ازی کسته برار از ما در نام قاری محمد زمان ما کسته کامنت از نار میخوانم و نا کسته مگه درباره مردم آذره چی تحلیل دارین در مابین کویتا اینا چطور خود خورا پاورفول جور کنه. خب مطلب ما نگفتم که مطلب سوال بسیار کلیه، مطلب منی از یک گلوک جواب هم شه، لیکن ما میخوایم یک بهتر سولوشن از خود خورده نظر از لحاظ اقتصادی و اصلاحاتی و از بعد کسته سیمنیش ما نفهمیدم که مطلب اصلا را گپش میزنه و چطور یک دیست چونه. مطلب یک کسته در نظر از ما 4-5 نکته کسته درو پیش نه که مطلب مگه مو چطور دزی ایریا کسته طاقتور مشی دیگه مطلب یک از لحاظ اقتصادی یک لحاظ اصلاحاتی مطلب در نظر ما که معاشره چطور اصلاح میشه. اگر ما جواب اگر سوال نرسی فهمیده باشم از لحاظ اصلاح مطلب مقدسین لکاینی قد سوات است ای ریش کسته باشه ما کسته تچ نمونم و چطور کسته یک دیست شنه. مطلب ما کم از کم 3 ایریا را کسته مونج گپشر زده میتونی که از لحاظ اقتصادی مطلب اصلاح معاشره چطور شنه، از لحاظ اقتصادی چطور طاقتور شنه و چطور یک جای شنه که یعنی مطلب اینی 3 نکته شرکسته ما در منیزی ویدیو کسته گپشر زده میتونم. خب مو کسته موری طرفی جواب از خود کسته دوستا کسته ما خبر مایروزه است. من مایروزه بعضی دوستا کسته کم حوصله میشه مطلب شما حوصله کن چر که موضوع اهم است دیگه موضوع خاطر کسته باید کسته بشنی قد صبر و حوصله کار بگیری، باید کسته دو غور بشنی گوش کنی دو غور کسته بشنی دوبارهش کسته فکر کنی دوباره باید گفتگوش نه دیسکشن شونه. خب موری طرف موضوع کسته ما نقطه نظر از خود خور پیشنم برای که مطلب مو ای مسئله را دوباره سوچ کنی فکر کنی. اول کسته مو باید توخ کنی که مردم آذری کویتا کسته چیز ضعف داره، چی نقاط ضعف است، چی نقاط مضبوطی شد، چی نقاط ضعف شسته، چی استرنگث شسته، ویکنسز شسته دوستایی که انگلیش خوش داره و چی نقاط ضعف شسته، چی نقاط قوت شسته. وقتی که تو مطلب نقاط ضعف خوره قد نقاط قوت خور که تو چیزا کدی منیش کسته تر اردور خانه پالو ششتی بستو میگی خو ما کسته باید از بلی نقطه ای که طاقت مست قوت مست از او استارت کنم، از بعد کسته ما بلی نقاط ضعف خو کار کنم، از نقطه قوت خو ما کسته انرژی بگیرم و بلی نقاط ضعف خو ما کار کنم تاکه وستسته اور ما بهترم کسته منیش کم کنم. خوی دوست مو کی مطلب اشاره کردن قومایون که اشاره کردن که از لحاظ اقتصادی خو مطلب دنزی تو معلوم شه که یک نقطه ضعف است یا فر مثال کست از لحاظ ازی که مطلب معاشره ضرورت اصلاح داره. خو هر معاشره هر چقدر که ترقی کنه استیل کست اقتصادی ترقی میخواه او معاشره بغیر تو امکانت نداره که معاشره کست
پایدار بمونه اگر او اقتصادی ترقی مسلسل نکده. و دوم که است اصلاح هم در معاشره امکانیت نداره که معاشره که است سروایو کنه پیش بره انلیس که یک مردم در عنوان یک معاشره میگم که تیت نشنن، انلیس که اونجا مسلسل اصلاح نباشه. هر معاشره که است ای ضرورت داره، هر ملک که شما تو کنین ضرورت اصلاح که است منیش داره. منیزی که است آزر خاص طور پر منیزی و ای که مطلب مو یک جای شنی یک جای شدو که است اصل مکانیزم میخواه، مطلب یک طریقه کار میخواه. تو هر معاشره که تو کنی یک جای است تیدم است. گپ سر ازی که تو از کجا تو یه مثال زور است که گلاس را که است تو هاف فول تو منی یا مطلب تو هاف امتی تو منی. مطلب اگر تو گلاس نصفی آب داشته باشه بعض مردم که یاری که است گلاس که است نصفش پوره، دیگه مردم که است میگن گلاس نصفش خالی است. پس اینج که است دیپند منه وقتی که تو میگی یار مو که است باید یک دیست یک جای کشنی. بعض مردم که مو آلردی یک دیست است یک جای است مو قوم، بعض مردم میگن که مردم تید است و این دیپند که مطلب تو از کدام نقطه نگاه است تو منی به منی ار معاشره است. با وجود از اینکه نال که است ما در نظر از ما استمام کلانترین ضعف که منی آزره است تمام اول که است ما اوره مگم مطلب نقاط ضعف آزره رو مطلب شما خودون شما دیتیل میتونه لیکن کٹه کٹهش که است شما گفته میتونه لیکن ما اول بیل ما ریزه ریزش میگم بس ما آخریش کٹهش میگم. در نظر از ما ریزه نقاط ضعف که پوری آزره که است درباره زو خبر است که آزره زمین نداره، پوری آزره خبر است. مطلب از درجات تیگه مطلب زمین آزره است لیکن اختیارش نداره دیگه ماده هر روز که است در مختلف نامه که است قبضه میشه. گر شما دم 0 نیوز فالو کنین در بغلان که است به خالص ما که است گوی کنیم ست خانی آزره که است درو زمین عشره حکومت طالبان درو میخواه که است جمع کنه. خو شما خبرنده د کندی شده د جاغوری شده د بیسودی گواه شده مطلب د مختلف نقاطی از درجات که است قد آزرگوی کارا که است شده. خب جاری مطلب ما موجوده رو میگم ما گاینه زمانه رو در او گپش نمیزدم. خب اول خو آزره مطلب ما گرمو آزری کویتر گپ دی آزری کویتر زمین نداره ساده گپ. اب دیگه ملک اوی که بله کود رو بالش داری بله کوز درو زینه زداری زینه در مو که ریزه و دستام دوردرازترین کلانترین زینه که است چیل زینه و دیال هم معلوم نی که او چیل شکسته چی قص رفته دیگه و چی قص زینه جور شدوش ما خبر نیم چر که ما تقریبا گو 14-15 سال است که ما از کویته دور استم. دیوم آزری چر که زمین نداری خو زراعت نداری بس تو که زمین بس دیگه صنعت نداری بس سیوم که است مو اختیار نداری. مطلب که است منی پالیټکس باشي یا فر مثال که است منی حکومت باشي یا فر مثال که است منی ډیسیژن میکینگ که است مو آزره که است شامل نی. وقتی که تو صاحب اختیار نبودی خو معلومدار هر کس هر رنگ فیصله کد بلیست تو که است فیصله خندخته میتنه. و دیگه نقطه ضعف نه ما ریزه نقاطی ضعف میگم کټه نقاطی ضعف نمیگم بس ما کټه نقطه ضعف ما آخریش میگم تا که ما قچم وعده کدم. شاید بعض دوستا قزم اختلاف کنه یک بار لیکن در نظر از من نقاطی ریزی ضعف است اینا حل داره. خب حل چی آسان است در نظر منم که میگم فول آسانه مطلب اگر بخوایم میتنازره لیکن او چیز که مطلب حل چی بسیار سخت و ما داخلی کست برایشون میگم. خب و یک نقطه ضعف دیگه چیز داره که آزره کست پروفشنال آدم نداره. خب بعضی دوستا شاید بگه یار مو تو شاید خبر نیمو منی آزره کست فلانی آزره کست منی میڈیکل کست گریجویت کده فلانی آدم منی ازو پی ایچ डी کده کست فلانی آدم کست انجینیر است مو مستن کست یگو دن شاید بریز مگو کاونٹ کنه یگو 50-60 دن انجینیر کاونٹ کنه یگو چند صد دن ڈاکٹر کاونٹ کنه یک چند صد دن انجینیر کاونٹ کنه یک چند دن پی ایچ डी کاونٹ کنه ایلا باولا کست دیگه در نظر از من که او کمه. مطلب تو یک مطلب برای یک فرد صحیحه مطلب یک فرد مطلب موره گو مطلب گو سرجن جور شنه فر مثال که است گو دانه ساینتیست جور شنه فر مثال گو انجینیر جور میشه او خب برای فرد صحیح است برای یک خانه شاید صحیح باشه که برای قوم که است این تو گفته نمیتونه که یار مو که است پروفشنال آدم داره چرکی بسیار کمه. وقتی که تو من یک قوم تو گپش میزنی تو باید که است ده عنوانی که تو گپش میزنی تو ازارا دنر تو باید که است که گپش دی واقعی و تا پروفشنال آدم مزود او تیم که است تو که است گفته میتونه که هر مو مثلا یک گروه داره که مثلا او پروفشنال آدم است که او میتونه مسائل از مور حل کنه. دیگه یال مو که است اگر تو اینجا یک دنه ریزه تکنولوژی کمپانی استاده کن تو بریزو آدم شاید پیدا نتنی منی کویته که است دیگه مطلب از کویته برو دیگه جایم که است تو منی آزره که است. پس ایر که مطلب تو مطلب اگر مو یک چند دنه ایلا با مثلا فر مثال گو دنه سافتویر
والا کسته دیولپر داشته باشی یک چندانه کسته، یا فرض مثال یک چندانه مدیکال دکتر داشته باشی، یک چندانه ساینتیست داشته باشی، مطلب اینا خو نمیتونه دیگه، مطلب قوم را مسائل کسته حل نمیتونه. زو خاطر اینا کسته تعداد چی کم است. زو خاطر ما میگم پروفشنال آدما نداره دیگه. خو اینا مطلب ریزه مسئله کټه مسئله چیز است، او چیز که مطلب واقعا در نظر از ما کلانترین مسئله است. در نظر از ما کلانترین مسئله آزره او طرز نگاهی آزره در دنیا است. خب بیل ما डिफाइन करम शायद किस तरह जरूर बगे यार माइंड चेंज कर दो इजी दिखे मर बगे माइंड द वांट टू चेंज बनवा बस अगर मा माइंड इज मच चेंज आय मा में तनो मसला मसाइल इज मा हल छना खाली एक इंडिविजुअल माइंड की में खाई चेंज न बिस्यार सालहा मिलेगा ना. फॉर मिसाल किस तरह अगर तू द 20s खोस्ते तो वाकई ताब दिमाग तो चेंज तू गा 45-50 كسته قام يرسي بايلا دماغ استو كسته تشينج مشا طب قصدير ملقى كسته استي يك شخص تشينج يقوم را تشينج شدو شي بعض اوقات مطلب ذره دغو انقلاب مشا كتو بايري لكن هو انقلاب ما اچانक ना بريزو جنريشن زو پیش متا كسته مفكرين باید اون چی کسته باشه که بریز نا کار کده باشه اونا استی فکر و سوچ از نا ریشه بگیره چیزه بگیره بايله کسته اونا دیگ نقطه بیرسه که اور کسته مو بگی که فر مثال کسته یکو टर्निंग पॉइंट باشه که د اون چی کسته یک اکثری مردم یک معاشره و ایدیا قبول کنه بزون چی کسته و ایدیا کسته دامینیشن اور کسته مو گبی انقلاب را کسته مو گبشی بیزنی. خب دیگه نال مستن کسته بریزو یک وقت که تو یک فکری تبدیلی که ما نقطه نگاه کی برای قومه و بسیار سخت است و جنریشنز میخواه جنریشنز کار میخواه و او واقعی و منیزو جنریشنز کی کار میخواه تو واقعی آدما داشته باشی که جنریشنل والا فکر داشته باشه یعنی مطلب از خود کسته یک نسل دو نسل پیش سوچ کده بهتره باز تو کسته میتونه. اگر تو اتر آدما نداشتی چرا که اکثر آدمان زوالای اونا کسته صرف ده حد گلیخ سوچ مونه ده حد ملیخ سوچ نونگه یارمو نمیتونه. مطلب اگر ما دینوان یک شخص استم ما دینوان یک ذات استم اگر ما نمیتونم بس ما تر سوچ نکیاری پورا قوم نمیتونه چرا که ما نمیتونم پس پورا قوم نمیتونه. بعض مردم شما وش کردن دیگه گوار گوشت آزره کویتا مگازره کویتا امکان نداره کی بیتن. خب زه خاطر کسته چرا که مطلب ما خود ما نمیتونم بس ما برای امو گبر ما برای پورا قوم اطلاق کنم دیگه ما خیالم که پوری آزره رنگیز موری است دیگه امزو خاطر کسته ذهن بدلی کدو از تمام کلانترین سختترین کار است و همین که مطلب ما ویدیو جوړنم یا کلان مقصد چی نمی است بنیادی ترین مقصد چی بلکه نمی است. خب بلکه ما یک مثال دیم بلکه مطلب گفتگو مطلب تنقید کدو آسانه نه مطلب لیکن تو اگر میخوای دماغ واقعی چینج کنی ذهنار چینج کنی تو باید مسئله را صحیح واضح دیفاین کنی نه پیش مردم بیلی از بعد کسته مردم سرش خلاص شد بس بریز نکسته آسان تر میشه فهمیدو که اونا بگه چرا ضرورت داره که مو ذهن خود کسته مو بدلی کنی قد ذهن از مو چیز مسئله فرست کلاس مو دنیا رو میگنی دنیا رو مو فهمی نه دیگه منیزی کسته چیز چینج است. خب بریزی که ما بفهم بلکه ما مطلب مسئله آزری کویتر کسته برای شما بگم چیز مسئله داره. مثلا نقطه نگاه آزره کسته درباره فوج پاکستان مثلا کسته ما کسته بگم بس امیر ما اکسپند نم مطلب موضوع بسیار حساس موضوعه نارمالی باید ما برای زی کسته گپ نزنم لیکن ما کسته گپ میزنم چرا خاطر از گپ میزنم چرا که فوج پاکستان کسته برای آزره بسیار کټه رول داشته منی پاکستان مطلب اول پازیتیو داشته یک زمانی نگاتیو رول هم داشته دیگه مطلب منی پازیتیو ترین چیزش میگی هر شخص کی آزره د منی کویتا مطلب آدمای کټیخ کن شو میده مطلب نه کسته جنرال موسی گرفته مثلا کسته تو از پایلوت های آزره کسته تو منی زی کسته گرفته یا اسپورتسمن های کسته گرفته تمام زده تقریبا یک نه یک طریقه کسته وابسته بوده مطلب از د آرمی کسته چیزا کده. خب دیگه بل ما مطلب مثال بدم اکثری آزرگو که مطلب ما ولی سوشل میڈیا مایم کسته او رزی علا توغ منه کیار که مثلا یه کاله گیت هسته یا فر مثال کسته بوت هسته دیگه ای او گبا هسته مطلب یک نیریتیو هسته که برای پنجاب صحیح هسته مطلب یک هسته ده لیولی خیبر پختونخوا صحیح هسته لیکن ده لیولی آزره کویتا ای صحیح نی هسته چر صحیح نی هسته چر از خاطر ازی صحیح نی هسته چرا که شما خبر هستین که انڈیا که مطلب بنیادی از فوج کی هسته مطلب مایر مطلب نارمالی مردم دینوان فوج توغنه لیکن مایر کسته دینوانی کمپانی کسته توغن چطور کسته تو دینوان کمپانی توغنی از خاطر ازی
که بنیادی فوجی ایندیان آرمی را که اشتشده او که بنیاد از او که ایست ایندیا کمپانی اشته. شما خبر هستین که اول که ایست ایندیا کمپانی یک پرایویت کمپانی بوده. تمامی از ما قصه را که میشنوی، لیکن ما خالی گوش منی و زیاد خو مبری. مطلب یک اینه که مطلب گو افسانه باشه، یه گو مووی نیه، گو فیلم نی است، این بالکل حقیقت است که مطلب یک ایست ایندیا که یک پرایویت کمپانی اونا که میخواستن مساله تجارت کنن دیگه، اینا که این معدن در ایندیا برای تجارت که لیکن استه که وقتی که اینجا معدن توکن که اپارچونیتیز که زیاده اکسپیند کردن، بس استه منی پالیتیکس که شامل شدن، چرکی پیسه داشتن، ریسورسز داشتن، آیدیاز داشتن، بس لوکال آدمار هایر کردن، بس بنیاد از که آرمی جور کردن. یک زمان که اینا پورا ایندیا قبضه نه در بنیاد ازی که وقتی که مطلب اینا از اول خوری یک پرایویت کمپانی بوده دیگه. شما تمام قصهش خبر، ما نمیخوام قصه زیر ریپیت کنم، لیکن ما صرف درو میگم وقتی که ما مطلب ما گفتم که نام کلانترین مسئله از است که ما ورلد ویو که داریم، مطلب دنیا رو که ما نیاز توغمنی مو که دنیا رو که از لحاظی نظریه که ما توغمنی یک نظریه، یک نریتیوی که پولیټیکل پارټیز می د مور یک تقبل منی بزمو که دنیا رمز خاطر تو ونی بزمو خاطر مو د بندگلی موری خو بیل ما متم مسئله خورا که پیش پورم بیر واضح کن. خالی ایست ایندیا کمپانی وقت که مطلب مینگر کیاری کارآمد زیاد است از بعد ملکه انگلند که ولی سریزی که مطلب موری تصدیق خرمیز ده مطلب منیزی که حکومت هم که شامل میشه غیر که مور د کنټرول حکومت ما. به هر حال مطلب که ایندیا که تاولی تاجی برطانیه نمستن یک کمپانی بوده، یعنی من یک کمپانی مستن چند آدم بوده خب مطلب که اینویست کردن چرا که اونا ایندیا را انگریزایی که ما دادن اونا ایندیا را از ملک برای بزنس توخ کردن. اونا ایندیا را از لحاظی نظریه توخ نکرد. الان که اونا عیسائی بودن از اون طرف دنیا اینجا مادن اونا ایندیا ری تر توخ نکرد که یاری ملک هندو است یا اینج که ملک بادشاهی مسلمان است، از لحاظ نقطه نظر توخ نکردن یا اینج درباره قوم توخ نکردن که یار خو یه علاقه مرهټا میشنه فر مثال یه علاقه افغانا میشنه فر مثال که یه علاقه که فلانی قوم میشنه فلانی راجپوت میشنه مثلا د عنوان مثال که اینج پنجابی میشنه از ولا توخ نکردن. مطلب اونات که اینج که ما تو نه یار خو اینج مردم است، مردم یک مارکت است، خو اینج چیزی نه پروداکت دارن، چیز ریسورسز دارن، مقدسنا چطور ترید کنه. اونجوری از نقطه نظر که اونا توخ کردن یک کمپانی اونو کمپانی که یک زمان مالک از ملک که جوړ شدن بس خو یال مطلب ما فوج پاکستان دروش میگم خو خبرن که مطلب ایست ایندیا کمپانی مطلب بنیاد یک فوج شدن، مدرن فوج را بدون مو که وقتی که انگریزا رفتن اون مو ایندیان فوج شد، وقتی که نمزود بنیاد که تقسیم شد اون مو فوج اون مو استراکچر بنیاد چی که پاکستان آرمی جوړ شد. خو امروز هم اگر شما که تو منین خو شما تو که فوجی پاکستان که د چیز است مطلب که منی سیمنت اونا اینوستمنت کده، منی کاد که اونا اینوستمنت منی پترولیم که اونا اینوستمنت دیگه نال که شما د عنوانی اسکول اونا رن من هاسپیتال اونا رن من هاوسینگ اسکیما که اونا درن خال از مگه شما خبر هستین که ای وقتی که مثلا یک کمپانی که مطلب یک بلوک کمپانی یک بلوک که بزنس آر که رن نه اور که ما هولدینگ کمپانی میگی هولدینگ کمپانی مطلب هولد من یک بلوک بزنس آر که اونا هولد نه خود چی مطلب خودی کمپانی گو چیز جور نمونه او مثلا یک بلوک کمپانی آر میخره که یا بنیاد از نار که میل یا اونار که رن نکیو کمپانی یک بلوک چیزا که میده بیل ما که برای وقت که سولوشن مادم بز ما که مزید دوباره زی گپ میزنم فعلا ما که مسئله را ما که دوباره شی گپ میزنم. خب حال اگر تو فر مثال آرمی را نقطه نظری نظریاتی توخ کدی از لحاظ سیاست توخ کدی صرف تر توخ کدی که یاری کالی بوته فر مثال که یایی فر مثال که گیت است گیت نمبر فلانی است تر که مطلب سیاست دانا کی برای شما چیزام که پس شما ای ریز نگاتیو فورس توغنین پس یه میشه که استمزو است که یار خلاف از این نار زنده باد مرداباد امیتر که همیشه مطلب منی از مو پاپ چیز پاپولر خو مخا مطلب ینگسترز است یا مردم است که مطلب ضرورت در که انرژی خور خالی کنه مطلب تو برای زو گودن دشمن بگی باز بلیز بگی این دشمن مرداباد مو فلانی زنده باد بازو کسته چیکار میشه که ایموشنلی ساتیسفای میشن اما انرژی ایموشنلی که دارن برو بدرم میشه گو خار کی دارن امو کسته برو بدرم میشه یا گو چیز که خوش دارن امو اظهار خوشیش کسته برو بدرم میشه ناره هیدری باز مو مطلب زنده باد مرداباد ناره هیدری از بعد وقتی که انرژیت ختم شد از بعد بور بریانی بخور
آخرش کسته بس تسلیم شد دیگه، مطلب ایموشنلی هم تو درین شدی، مطلب ایموشن کسته وشم ساتیسفای شد، زود کوریتم پر شد، بس ختم. یا بور شربت بخور آخرش، یا چای بخور، بس ختم دیگه، ریلکس میشه دیگه اینی. لیکن او کسته مسائل از مور کسته حل نمیتونه هیچ مطلب. لیکن اگر تو را د عنوانی همونطور که مثلا ایست انڈیا کمپانی انڈیا را د عنوان یک چیز توخ کردن، مطلب یک زمان مالک شدن، و میال او ترم اگر تو مطلب فوج تو من کار همونطور که است واقعی مطلب حقیقت چه اونو است، حقیقت چه است که مطلب او د عنوان یک کټه کمپانی است. او د منی پاکستان کسته اگر از رگوم گمود کویته میشنم گر مود کجا سرمایه کاری کنه منی پاکستان کسته به از تمام کامیاب ترین کمپانی منی انڈیا ایست انڈیا کمپانی بود دیوا یالی باقیات چسته. منی پاکستان اونمو باقیات ایست انڈیا کمپانی آرمی است. آرمی کسته د عنوان یک کلانترین و بهترین چیز است، کامیاب ترین چیز است، کمپانی است، هولدینگ کمپانی د منی پاکستان کسته. وقتی که تو میگاری نی هولدینگ کمپانی بس تو کسته چیکار نی تو میگار ما کجا اینوست کنم، خب نرمالی است اگر تو میگی ما اینوست کنم تو میگار او کمپانی کن کو همیشه تو گروت نشو میده. وقتی که تمام جای پاکستان درو رات منه درو گنده میشه درو کسته از بین موره تو آنی که مطلب دمزی دوران مطلب می چند روز پیش ما درو که میزدم آرمی کسته د آذربایجان کسته چندن نو جازای خور کسته درو سودان دیگه مستن کسته شمو درو میگن که یار کدام ایری پاکستان گروت نه امو کمپنیایی که زیر دستی آرمی است دیگه. یعنی مطلب آرمی کسته از هولدینگ کمپنی مطلب بهترین پرفارمنس والا بزنس کمپنی است د منی پاکستان کسته درورن. وقتی که تو تر تو کردی تو د جای نارابازی تو کوشش نکی د عنوان ترید کن. شاید یک بلوک دوستای قارشی باید چیزی از ما خبرم چرا که مردم ما نگفتم که مطلب است تمام سختترین مسئله و ذهن بدلی کدو این من جسته. شاید یک بلوک دوستای نوی گبایز مر شاید خوشی نه دیسگری کنه که ما دغه مزو گبانی هستم چرا که ما بنیادی ترین اهم ترین مسئله این میر کسته تو خو مایر کس میلم کمی می مسئله ما اکسپیند کنم. مسئله ترسته ما صرف یک آرمی ما در عنوان مثال دادم یک مطلب ما نمیگم صرف شما در عنوان دیستاپشن امیال شما باقی دنیا کسته امیر مطلب شما اکسپیند کنین. مطلب مو طرف عربا کی تو منی مو تم یاری نه وهابیه وطن وهابیه بس تو کسته تو قدزی ایج چیزا نکو. مطلب مو راضی است که مطلب بوری د دبی از مزدور کار کنی، مطلب مو راضی است که د سعودی عرب بوری از مزدور کار کنی. لیکن مو اور کسته یک ملک د عنوان یک کمپنی کسته مو تو نه که بور قدزو تجارت کنی راهی تجارت تو کنی. حال حقیقت اون می نه مثلا سعودی عرب خوش نه کی سعودی عرب است، سعودی یک خاندان است او کسته پورا چیزر کی رن نه پورا سعودی عرب کی رن نه او د عنوان یک اسید خورم گه پورا سعودی عرب کمپنی میں یعنی که پاکستان کسته آرمی کسته پورا مگی ملک از ما مطلب پورا تمام چیز ما اختیار شدم د عنوان اسید خورنه از کمپنی رن سعودی عرب ری خاندان از چیز رن یار یو ای و یو ای که شما گپش میزنین یا متحده عرب امارات تونین خو فامیلی دیگه که رن بالکل رو د عنوان یک بزنس وری کسته رن کامیاب رن. اما تر شما قطر را کسته میگن، اما تر شما بحرین توخ کنین، اما تر که مثال شما چیزر توخ کنین عمان توخ کنین بزینه که مطلب صرف دزو باشه. مطلب شما دیگه ملکای دنیا رم که توخ کنین شما اگر دزو لیاس توخ کردین شما میتن حتی که امریکا کی مطلب دموکراتیک ملک است ایم کسته مردم چیزا کسته مگاری حکومت کسته بهترین کلانترین کامیابترین کمپنی است. مردم قد مگر کس قد حکومت تجارت نو کسته منی پروفیت مور چرا که حکومت ایج وقت تور منی ډیټ شره چیزا نمشه باز یا کی تو کچ کاروبار کنی شاید مطلب تور پینه تنه فول حکومت اگه تر چیز است که هیچ وقت مطلب ډیټ شره نمیله پیمن همیشه کسته تور برای چیزی کسته پیمنه و دیگه هم خاطر کسته اگر تو نقطه نیاز خوره اگر تو دنیا رزیل از تو کردی او یه وهابیه ای هندویه ای مثلا کسته کامونیسته ای مثلا لیبرال است یا فر مثال کسته ای کسته گوپرست است یا فر مثال کسته ای چیز است یهودا ایش نصارای اگر تو زوال از تو کردی تو باید پر دنیا نفرت کنی تو قدی دنیا کسته کار نمیتن. لیکن اگر تو امادی تو کردی خو یار یه ملک کسته چیز بریزما کسته چیز اپورتونیتیز داره یا مثلا ما کسته امریکایی اگر تو کنی و خود د ازبکستان فر مثال که اونا مورو تو نمونه که یار ملک ازبکای
او تو یار خو ملک رن میشه پراپر رن میشه اینجا امن است خو نو بزنس اپورتونیتی است نو اینوستمنت اپورتونیتیز است باز نکست اینوست نه بس تو امزه خاطر کست او د عنوان یک چیز تو نمونه از لحاظ نقطه نظر تو لحاظ نظریه ور تو نمونه بلکه از لحاظ چطور از لحاظ ریسورسز و وسایل شو از لحاظ مارکت و از یالا تو دیگه اینی چیز کست منی آزره گومه منی آزره کست مسئله درسته که خو کمزوره یک تی پایه بس خود دنیا کست تمام چیز از لحاظ نقطه نظری عقیدتی تو کنه اصلا کست خوی مردم کست از لحاظ از ما عقیده مختلفه بس زنده باد مرده باد کی قد از ما هم عقیده زنده باد زنده باد زنده باد کی قد از ما مخالف عقیده مثلا مرده باد مرده باد مرده باد بس ختم دلش تسلی میشه دیگه اینی چیز کلانترین مسئله منی آزره اینمی چیز است امزو خاطر کست آزره محدوده امزو خاطر کست خود برو بدر نتنسته خب این خو مطلب شد مطلب کست مسئله کست امید نم که مطلب ما اکسپلین کده تنسته باشم که مطلب در نظر از ما چرا از تمام کلانترین مسئله آزره کست اینی که آزره زمین نداره اینی است که آزره صنعت نداره اینی است که فرمسال آزره اختیار نداره اینی است که آزره پروفیشنل آدم نداره بلکه استام اینی است که آزره متحد نیست این نیست که آزره از لحاظ اقتصادی کمزور است از تمام کلانترین مسئله آزره است کیونکه است دنیا از لحاظ عقیدتی و از لحاظ نظریه کست توونه نامزو خاطر کست هر کس مای ولی گردش سوارم شه هر کس د قراری ولی سرش کست سوارم شه هر کس که مای حاضر اغوانه وقت که من اغوان مطلب ما ذهنی اغوان کست ما کست گپش میزنم خب سولوشن دیگه نال مثلا ما گفتم که مطلب ازرخ قوم دیگه مطلب منی ازی کست تو هزارا دنه میتونی سولوشن باشی دوستا کست از ما بهترین سولوشن میشه مطلب ما چر کی ویدیو دور دراز میشه مای روزه مسته دیگه نال کست ما میخوایم که صرف این دزی ویدیو صرف بل یک سولوشن فوکس کنم چر که ما مطلب چیزر کست از لحاظ نقطه نظری چیزا کست گپ چیز زدم از لحاظ تجارت و بزنس و چیزا کست گپ چیز زدم حل چم کست ما چیز خب استرنگت یاد چیزه چر که ما شروع ویدیو گفتم که مطلب مو کمزوریش دوانی مو کست نالی بلی استرنگت یاد تو بس سولوشن که ما میگم از دل اونجا استرنگت کست برو بدارم از لحاظ امزو نقطه نهازی قوت از لحاظ نهازی چیزه خب نقطه نهازی قوت یاد چیز است از تمام اول کلانترین نقطه نظر چیز است که مطلب تو عنوان یک قوم است یک سوچ یک فکر دارن که ما قوم است در جایی که مورن جمع شن گرد دیگه اینی که تو جمع میشی بیشک مویکشک مونه قد دیگه مویکشک کاری مونه لیکن با وجود اون کست گرد دیگه جمع میشه چه دیگه خوش داشته باشه نداشته باشه پای دیگه کشنه بعض مرجایی که مور یک جای جمع میشه این بسیار یک نقطه قوت یاد است این بسیار یک ریزه گپ نیست منیزی خب باز منیزو چیکار میشن بزینال د بنیادی یک مطلب جمع خو شدن باز ما گفتم که مطلب سوچ و فکری که از رستام کلانترین مسئله می که دنیاش چنج نمیشه دیگه بدمو قدیم اقدار خو استعداد دیگه مطلب بعضو تقسیم بندی قریه خور کست قد خودون خو میرن مطلب قریه کست یال د نام طایفه کست میدن الان که قریه دیگه وزو چیکار نه که مطلب اونا منی از یک دیگه که جای کی که مش همکاری کنه د بنیاد چیکار نه د بنیادی چنده طایفه فلانی چنده فلانی چنده فلانی چنده فلانی چنده فلانی مایر لحاظ نقطه ضعف تو غنم مایر از لحاظ نقطه قوت کست تو غنم چر ما از لحاظ نقطه قوت تو چر کی تو یک بنیادی انفراستراکچر میده مطلب تو یک چنده طایفگی کی تو جور کده خود تو میشناسی که یاری مردمار بابیش میشناسی با کلش میشناسی تو قدزنا تابال شده دیگه در فاتحه ها رفتی هر فاتحه که یک دنش خدا نکنه مطلب خدا گو کس که زمانی گو خانم ور خو چندشی مطلب طایفهش نجم شه بابا د بابا میشناسن ایکر میشناسن فامیلی یک دیگه خوره چیزش میشناسن این نقطه قوت است وقتی که تو مطلب یک آدم رو نسل د نسل چی میشناسی جنریشن د جنریشن چی میشناسی افرادی فامیلیش پوریش کست تو میشناسی قد دیگه خو نزدیک تابال داری ارسیاش موری فاتحهش موری مطلب د ناجوریاش د هر چیزی کست که تو استاده میشه قد دیگه خو یک نقطه قوت است چر نقطه قوت است چر که مطلب یک است اینجی مردمایی که د اینجسته اونا بلیگ دیگه ترست نه وقتی که تو مطلب یک یونیتی ترست که تو داره یک گروه ریزه گروه که تو ترست داره این بود از این نقطه رو که تو آغاز میتونی تو یک چیز کنی خب مسئله از ما چیز است آزره کویته چطور خود مضبوط میتونه از لحاظ اقتصادی
چطور که است میتونه خود خود اصلاح کنه، چطور که است خود خود میتونه یک جای شونه. نقطه چیزیش که است ما که است چیز میگم امی چندای قومی که است چرا که مردم منیزی چنده که است اونا یک دیگه میشناسه، اونجا ترست میشه دیگه. مو پیسا را که شما که یک جایی که جمع منین در جایزی که مثلا تو یکو چند صد روپیه جمع منین امور که است شما در عنوان اینوستمنت که است ببرین. مطلب می چندار که است اگر تنیست هر منم تو امی میتونه اگر مطلب یک دو دانه کامیاب شنه که وہ به دانه چیزا کنه دیگه خود به خود فالو نه دیگه او چیکارش نه که مثلا که است اینمی چنده که است امیر اگر اپگرید کنه بله یک هولدینگ کمپانی ما شما ایست انڈیا کمپانی رو گفتم یک هولدینگ کمپانی است. بل ما یک مثال دیگه که است بدم شاید بعض دوستا که است بریز ما خنده کنن بگو یار تو د امریکا شته که است تو تر سولوشن پیش نکنه که است منی کویتا پرکتیکل نه بلکه ما پیش از که مطلب یک گبر مزید پیش برم بل یک ما مثال بدم نو مطلب چر که ما گو تر مثالانه بدم وقتی که سولوشن پیش کنم که مطلب صرف خیالی باشه یک چیز باشه که منی گراوند باشه. الما گبی ایست انڈیا کمپانی رو دادم. ایست انڈیا کمپانی یک پرایوت کمپانی یک چیزی که شده د منی انډیا شده د منی امزو خاک منی سرزمین نشته ال باقیات امزو پوره یک ملک تابال د بلش قبضه اند انډیا قبضه اند بل پاکستان بلش استاده بلش قبضه دیگه او تابال خوب رن منن تابال کامیاب چیز هستن دیگه. ما دنوان یک پرکتیکل دنوان یک مثال که است شما دادم اینال یک مثال دیگه میدم. من یک کمپانی که ما کلو خوش مایه که مطلب هولدینگ کمپانی است او سیمنز است. مطلب ما تمامی دوستار که است اونایی که اینترستید است منم گفتم تمامیش میکنم اونایی که اینترستید است اونایی که واقعی متجسس هستن واقعی مطلب از پشت سولوشن میگشتن جنوان مطلب اگر اونو دوستا که است بر سیمنز که است گوگل کن برن بیش میخوان خود اکچوال کمپانیش تو کن چرا که ما د امریکا میشتم ما مطلب سیمنز یو اس ای را چیزا کردن بیل که ما فون خواست کن ما مطلب که است شمور اول یک چیزش بیدم چرا که ما مطلب پیش از یک ویدیو چیزا کن ما بله وبسایتی سیمنز یو اس ای رفتم دایچم باشه که مطلب این کمپانی سیمنز که است دبنی 190 ملکای دنیا آپریت نه 190 بیل ما ریپیٹ کنم مطلب یک کمپانی همو گابز ماشت نه چرا که سیمنز خو مطلب یک جرمن کمپانی یک کمپانی است جرمن است لیکن او که است د منی 190 ملک دنیا که است او چی کار داره که مطلب آفیس دارن اون که است اونا که است آدم دارن اونا که است منیز نا که است اینوست کردن بیزنس آیش هستن چیزام دیگه اونور که است مو هولدینگ کمپانی نیست بله ما مطلب کم تعریف شم کنم چرا که برای دوستایی که شاید یک بلگ دوستا خبر است برای دوستایی که نو است برای یک کم چیزا هولدینگ کمپانی یعنی طرز که مطلب چندن اینوسترز یک جای کی میشه خب اینال فرمسال که است تو بگیر ما یک چندن برار است یک چندن بچه خاله بچه کاکا ماما مطلب شروع که است که اونایی که دیگه تراست نه بس مطلب یک چندن کٹا بیزنسمن که مطلب کدی دیگه تجارت نه اونا که است یک جای کی میشن مگه یار اگر ما یک جای تنها بیزنس کنم مطلب سرمایه از ما کم دیگه ما مطلب شاید نه تنها یا فرمسال که است ما یک شوبر خبر باشم مطلب ما که است یک اندستری خبر باشم چرا که انسان خو محدود دیگه لیکن اگر تو فرمسال که است یک آفتش نفر یک 12 نفر که جایی که میشه یک فرمسال تعلقش قد طب باشه یا یک مثلا که است قد مانیفکتچرینگ باشه یک قد اگریکلچر باشه ده یک که است ریال استیت باشه دنوانی مثال ما که است یک چند نام تر چه گپ شمیزنم خالی مطلب اگر تر مردما که یک جایی که میشه او مطلب اینا که منیخ میشته نه صرف اون سرمایه خورمایره اونا پرسپکتیو خورمایرن اونا اکسپریانس خورمایرن بس ناچ کارم که خو مو فی الحال د منی کدام جای مثلا مو که پیسه خرج کی د کجا اینوست کنی کدام جای اپورتونتی زیاد چرا که مردما از مختلف بکگراند از مختلف اندستریز ماده بزنام خاطر چانس ازی که تو سرمایه خورده بهترین اندستری اپ الاو کنی زیاد است بزناچ کارن زیاتر از نا که میخره کمپانیار میخره که اونا مستن کسته تو نه یارمی کمپانی پتانسیل خود داره یعنی بیزنس است یعنی پتانسیل خود داره لیکن آدماش یا مثلا که است مدیریت چه سینه منیجمنت چه سینه یا فرمسال اونا سرمایه کم داره افرادی قوت کم داره اینا اکسپند نمیتونه یا مثلا ایدیا رن اوت اف ایدیاز شدن بس اینا که است ریسورسز خو میرن می افرادی قوت خو میرن پیسې خو میرن اکسپرتیز خو میرن یا اکسپرتیز هایرنن دیگه یا فرمسال جکیشتن مثلا اگر سرمایه دارن کم دیگه سرمایه دیگه جای اترکتن زون کمپانیار میخره بزون ترن دیگه کمپانیار بس کټانه دیگه مطلب خودون نه خران چیزا نه خالی کسته منیجمنت د زو لیول میرسن که مطلب پروفیټیبل شنه و چیزاشنه دیگه بزو خاطر کسته بزو چی کار بشه که فایده زو که موشه او کسته د تمامی اینوسترز کسته مطابق خیر کس مطابق سرمایه ما اینیر کسته هولدینگ کمپانی گال مستن مردم من ریال استیت هم هولدینگ در بل ما مطلب سیمان زربیدم تاک مطلب بری دوستا کسته کبازش نه
دیگه نال ما بله وبسایتش که ما رفتم اینال مثلا که ما بله فونش که تو مگر مطلب شما بله سیمن یو اس ای که بورین بس ما کم تاریخ سیمن زرم بگم کم مطلب منم گم مطلب ایخ بعد بریزی پورا یک ویدیو علیده باید جور وشنی مطلب ما یک اشاره کم مونو که مطلب برای دوستا باشه که یاری سیمنز که صرف 2 نفر که بنیاد چشته خب دیگه نه مثلا گرمانی سیمنز یو اس ای بورین برای پروداکتس اند سرویسز که شما تو کنین شما خبر میشید که منی کدام فیلدا که اینا اینوست کنه مثلا یک هولدینگ کمپانی این گمو منی اندستریال اتوماسیون منی بیلدینگ टेक्नोलॉजी منی کنزیومر پروداکتس منی ड्राइव टेक्नोलॉजी انرژی फाइनेंसिंग हेल्थ केयर मोबिलिटी सर्विसेज सॉफ्टवेयर اینی کسته ای اگر شما برین در بالو که مطلب د ټاپ چیزه کسته مختلف بارز که داره اگر شما بلیزو کلیک کنین مطلب منی پرودکت اند سرویسز شینی ما لیکن شما د دیگهش کسته اگر برین مطلب د عنوان یک مثال دیگهش مطلب خو یک لانگ لیست داره بس اگر تو خودی کمپانی رو بری بگی خو منی کدام اندستریز کسته است بزیم گمو منی ایروسپیس ایرپورت اتوموتیو مانیفکچرینگ battery manufacturing, cement, chemical industry, commercial building, cranes, data centers, distributions, electronic industry, food and beverages industry, glass and solar, healthcare, higher education, compasses او یک چند لیست او مزید هم داشت که دیگه مطلب فون از مو کستم مزید فوتو گرفتن تنش چکو مطلب لیست دیگه تو باید بارش کنی لیکن مقصد گه از مست که صرف شمور یک چند مثال دادم خو اینی سیمنز کمپانی کسته اینا کسته د دو دانه کسته 2 نفر کسته اینا کسته یک جای کی کده نمستن کسته فیملی بیسد کسته بیزنس سیستمی فیملی سیمنز کسته بنیادی از این کمپانی رشته دیگه اینا کسته اینا چیزا کسته د نظر از ما کسته 845 847 مطلب شما خودتون تو میتن گوگل کن سرچ کن مطلب اینی کسته 2 دانه یک دانش سیمنز است یک دانه نفر دیگه هم کسته قدزی اینا کس یک جای کی کمپانی بنیادی چیز میله بنیادی تلگراف را میله در کجا مطلب کس در جرمنی 2 نفر مثلا کس اینا ایتر حساب کنو کی تقریبا یگو 170 یا 175 سال پیش را کس اینا بنیادی یک تلگراف کمپانی کس در جرمنی میله وزو مطلب کس اول دمنی خود جرمنی لاین تلگراف رکش نزواد بز انگلند مگه بیانچ کس دمنی علاقه ممکن بزینا کس در خاطر یک برانچ نه آفیس خو د لندن وازمنن بس د انگلند از ترکشین از بعد بز رشیا مگه خو تلگراف خو بر دمنی علاقه مو بزی کس اکسپند مشه دمنی رشیا کس مور از بعد بز خود خبر کو زمانه انډیا کس زیر انگلند بز بزینا کس مای دمنی انډیم کس خونی مطلب بنیاد علی امروز کس سیمنز کس بنیادی کجاش ده که فر مثال کسته سیمانس کسته دمانی 190 ملک آپریت نمانی هر اندستری که تو بگی مطلب کسته منامونه از مانیفکچرینگ کسته گرفته از پروفیشنل سرویسز کسته منی گرفته تا کسته منی چیزه کسته دمانی دیستریبیوشن و دمانی سافټویر ټیکنالوژي و منی چیزام کسته دمانی شی تو include حتی که منی ایژوکیشن هم کسته دیگه مثلا سیمنز او قصد طاقتور است که رشیا کسته یک زمان کسته بری از اینا کسته چیزش داد مطلب کسته مطلب ذره زنار داشت که مطلب اینا بای همین مطلب شما گیس کی از روس که در جرمنی ما مطلب ترباینایی که مطلب گیس رزق جای دیگه میره اونار کسته سیمنز هی مطلب ترباینز کی جورنه انجیناش کسته دیگه تو دزو لیول میرسه که یک ملک از لحاظی تکنولوژی کسته وابسته میشه یک دونه چیزا کسته از ایرانیا پرسان که مطلب چی قزونا سیمنز خوش داره تا اگر چی قز یک بلوک چیزای از نار کسته زارینه لیکن اونا کسته نمیدن چرک ملکا کسته دبلیز نا کسته پابندی زده دیگه اینیر کسته بنیاد زیر کیشته بنیاد نار کسته صرف 2 نفرشته دیگه نالی ایتنیه کی شما بگین یار مو کسته او یار اینجی چرک ازره مو یک محدود جگه مو زمین نداره مو کسته پیسه نداره مو کسته اختیار نداره مو کسته چیزا نمیدن گپ سر ازیسته که تو چطور توغ منی گپ سر سوچ است گپ سر فکر است وقتی که اگر تو ملکای دنیا را توغ کنی دیگه اقوام دنیا را اگر تو از لحاظی جی که تو لحاظ نظریه توغ کنی از لحاظ سیاست توغ کنی صرف مرداباد زنداباد بگی اگر تو توغ کنی از لحاظ ریسورسز توغ کنی از لحاظ مارکیٹ توغ کنی اگر تو انڈیا را کٹا مارکیٹ توغ کنی سعودی عرب کٹا مارکیٹ توغ کنی ایران کٹا مارکیٹ توغ کنی پاکستان را کٹا مارکیٹ کس توغ کنی و این قص کٹا مارکیٹ ہے اینی علاقہ کس
ریسورسز داره چیزا داره، بس تو کست میتونی بریزو کست سرمایه کاری کنی. و ما گفتم خب برای سرمایه کاری لازمی نیست که تو چیزا باشی. استرنگت از چیز است؟ استرنگت از این است که اونای مردمانش یک جایکی است، یک دیگه میشناسه، در قراری که است تو میتونی بگی که آرمی کدام آدم قابل بروسه آدم است، کدام آدم تجربه کار چیز است. دیگه خاطر آدم پیدا کدو، یک جایکی جور شدو، کار کدو که است آسان است. نمیگم پوره لیولی ازره، کم سے کم در لیولی تایفیق تو میتونی دنوانی چندیخ که است تو میتونی، بس چنده چرکی کمه، بلکه اگر تو بیتنی دنوانی سرمایه کنی جایکی کنی تو چندی خور اپگرید کنی، من یک دن هولدینگ کمپانی کنی اول نیش کسته در نظر زما شروعات چی میشه که مطلب تو یک دنه ترن کی والا کمپانی کنی بخری بازو کسته مطلب دیدی که پروفیتیبل بازو کسته خود اکسپند کنی. مطلب معنی مو که چطور بزنس ران کنی، چرا که ما هیچ وقت بزنس ران نکردم، این غلط گفته که ما مطلب مار مشوره بدم که چطور بزنس کنی، لیکن منی حاضر بزنس مین است، منی حاضر او تر آدم است که بزنس منیج کردن، بزنس بنیاد چیستن، بنیاد چیزا کردن، منی هر قبیله است، منی هر طایفه هستن. خب ببین مطلب آغاز شرکت چیزا که شرطی است که مطلب شما اگر حاضر بیتنه چیزای خورکسته چندای طایفگی خورکسته بنیادی هولدینگ کمپانی کنه و دنیا رکسته در جایزی که مطلب اونا دینوانی مذهب و نظریه و عقیده و چیزا توخ کنه، دینوانی ایسیت و مارکیت و چیزا کسته توخ کنه، دقیقاً که اینا کسته قد دنیا تجارت کنه، هر دنیا تو که بوری نه مثلا وقتی که گبی کاربار وقت تجارت مات مردمان نظریه یک طرف میله، مردمان کسته سیاست یک طرف میله، چرکی او کسته از تمام کسته بنیاد و این کسته چکار نه دروازار کسته بری از روازنه. منی خودی پاکستان کٹا مارکیت است، خودی پاکستان کسته بهترین زمینه دارن، بهترین چیزا دارن، پریازره کسته خبر هستن، بهترین صنعت داره، بهترین مارکیت است. خودی پاکستان کسته تو بنیاد میده که تو امزی کسته قد دنیا تجارت کنی. دیگه برای حاضر خو علی خو متا اپورتونیتیش جور شده دیگه، مثلا اگر تو تایپی شی متا مردم تو که تو میشناسی د امریکا هم دارین، د یورپ هم دارین، د استرالیا هم دارین، د نیوزیلند هم دارین، د کانادا هم کسته شما دارین، د سنترال ایشیا هم کسته داره، د روس هم داره، د ایران هم داره، د عربی ملک هم حاضر داره. یک افریقا رو ما خبر نیستم که مطلب حاضر کسته اونجا چی قضیه است، لیکن کم سے کم از منی 5 کانتیننت کم سے کم چونه 4 کانتیننت کسته حاضر آدم است. خال مطلب اگر تو سرمایه تو د کویتا مطلب یک جای کی جمع شد تو میتونی اینویست کنی منی امریکا کسته टर्न की कंपनियां विथ होल्डिंग कंपनियां कस्ते एसेट मनी अमेरिका में बेखरा मनी ऑस्ट्रेलिया में बेखरा मनी न्यूजीलैंड में बेखरा मनी जकार्ता में मनी इंडोनेशिया में कस्ते बेखरा मनी मलेशिया में बेखरा मनी अरबी मुल्का में बेखरा मनी रूस में खरीद में तने मनी सेंट्रल एशिया में खरीद में तने दिगा शुमो मतलब सोच के मनी ईरान में खरीद में तने दिगा गब सर जीएस था कि मतलब सोच फिक्र की कने मतलब मानम कि मतलब कट्टा सरमाया तो बुनियाद रीज़े कि तो शुरू कनी और मुकस्त अस्ते एक्सपेंड مشان. خب ویدیو دور دراز میشه. خب مای روز است مطلب گپ کلوه مطلب ایدیا مزید کلو است، نمیخوایم دوستا رو کست مزید بور کنم، ما مطلب کوشش کردم که در جایزی که مسئله پهلاو کنم، ما مطلب اول دیفاین کنم که کمزوری آزره کلانترین کمزوری آزره مطلب یا گلو کمزوری دیگه شما دوارش که زده میتونه سولوشن کب زده میشه. مطلب مانم که سولوشن از ما فول ان فاینل است، صرف یک ایدیا است، صرف یک تفکر است دیگه. مطلب شما میتون دیبیت کن، شما میتون توتالی مارو 100% تو غلطی بالکل ما بریز ما ایج مثلا نیست، لیکن شرطی است که تو بگر تو 100% تو غلط است، یعنی 100% ما تو الटरनेटिव یک سولوشن بهتر میدم. ما بسیار زیاد خوشحال میشم که خاص طور پر چرا که مقصدم زی ویدیو است اینمی است که مطلب ما دعوتی سوچ و فکر است که اگر ذهن بدلیش نه و تو بتونی ذهن از مر بدلی کنی، ما بسیار خوشحال میشم که ما اوره قد دیلی واثق کسته ور کسته قبول منو. شرطی است که مطلب او سولوشن باشه، یک فکر باشه، یک نو ایدیا باشه. ما خوشحال میشم مگو کسته ذهن و سوچ از مر کسته بدلی کنه دیگه. موضوع خاطر کسته دوستا کسته ای صرف یک دیبیت است، صرف یک ایدیا، صرف یک سولوشن است. شما میتونید از مکه بهتر سولوشن داشته باشین، بهتر فکر داشته باشین و مقصدم زیست که شما دعوت فکر میدم. خب ما میخوایم که شما دوباره ازی سوچ کن، دوباره ازی فکر کن، نظریه خوره، سوچ خوره، فکر خوره، سوال خوره، تنقید خوره، میتونین که از ما برسانین در صورت کامنت وایس، هر صورت که شما منستن از ما برسانین دیگه. ما که وعده نمونم که مطلب ما یک دم جواب میدم، هر چیم که مطلب چانس ملاقات as soon as possible، چرا که ما پرسنل لایف از ما که بعض اوقات زیاد بیزی میشه، ما نمیتونیم مطلب ریز ما پاسیبل نیه که ما رایت اوی که جواب بدم دیگه. موضوع خاطر
ما کوشش نم as soon as possible که استم در اولین ترین فرصت انشالله ما کسته جوابش بیدم. دیگه گلوک سوالات دیگه دوستام است که مطلب ذهن از ماست، لیکن ما فعلا فرصت نیه. هر وقت که مطلب انشالله فرصت ملاش ما تمامی ذهن ماست و کسته جوابش میدم. امیدم که شما رو بور نکرده باشم. و دوستایی که اگر ما چرکی باز دوستایی که کم چپگراست دنیا رو مستن کسته اون از لحاظ نظریه کسته تو اونه، یا باز دوستایی که مذهبی هستن، مطلب مذهبی خو ما مستم، مطلب یک حد اعتدال، یا بعضی دوستایی که مطلب کم مضبوط والا دیگه مطلب ورلد ویشن والا است که دنیا را قد خوب و بد کسته لی است اون شاید گبایز ما کسته خوشینه که مثلا کسته، یا بعضی دوستایی که زیاد پاکستانی است شاید خوشینه که مطلب بگیار تو آرمیر کسته دینوانی کمپانی کرد. ما به هر حال ما دینوان تاریخ اون ما یک فرد هستم که وقتی که تو تجزیه تحلیل نی بس تو از لحاظ وطن دوستی بکم بال مش، از لحاظ عقیده نظریه تو بال مش، دنیا کا مترسته تو باید متر دنیا رو توق کنی. ما تب یعنی یک طریقه کار است که مطلب چیزا من خب دوستا کسته تایم شمار کسته مزید نمیگرم. امیدم که مطلب شما دوباره زی ریفلکت کن و جوابای خوره تنقیدات خوره یگو سوال یگو ایدیا ضرور کسته قد از ما شریک کنین. یک دفعه دیگه هم کسته ماه رمضان کسته مبارک باشه انشالله. کسته ماه رمضان برای شما برکتی صحت کسته، برکتی خوشی کسته، برکتی صحت تندرستی جسمی تندرستی روحی کسته برای شما در ارمغان بیره. تشکر دوستان.